یک گروه دانشجویانی نوبتی را که در مکتب های دینی تحصیل می گرفتند به تاجیکستان برگردانیده شد. وزارت معارف و علم تاجیکستان در خصوصی بازگشتی 10 کودکانی در مدرسه بنگلادش تحصیل گرفته را خبر داد. عین زمان همه آنها برای گذشتن مرحله موافق شوی در مکتب اینترنتی مخصوص نگاه داشته می شوند. گفته شده است در خبر. نبودن شرایط تعلیم دینی و پسری 13 ساله ساکن ناحیه رودکی محمد شریف سیدف که پسرش در میانی برگردانیده شدگان می باشد در همصحبت با خبرنگاران ابراز نمود که سال 2015 پس از بسته شدن لیسه دینی در شهر وحدت پسرش را به شهر الماتا ارسال نمود. سپس پسرش از الماتا به بنگلادش رفته است. خواهش داشتم که پسرم حافظ قرآن گردد. پس از برگشتن به وطن پسرم با ما زندگی میکرد. در نزدیکی او را مجبوراً به مکتبی مخصوص برای کودکانی دشوار تربیه ارسال نمودند. خشمگین می شود محمد شریف سیدف. عین زمان به ما اجازت نمی دهند که پسرم را روزهای استراحت به خانه بیارم. ما نمی دانیم آیا او در مکتبی مخصوص قرار دارد یا در دیگر جا. چرا جای زیستی او را از ما پنهان می کنند؟ اگر حکومت با تازه کردن ذهن مشغول نباشد، باید کودکان را بگذار در روزهای استراحت به خانه‌اشون ارسال نماید، میگوید پدری نورس. یکی از ساکنان پایتخت با شرط نهانی به تحریریت خبرهای اطلاع داده است که در مکتب‌های تحصیلاتی پایتخت با کودکان صحبت گذرانیدن را شروع نمودند که در رفتی صحبت از کودکان در خصوصی آیا آنها نماز میگذارند، آیا والدین به آنها در خصوصی نمازگذاری چیزی میگویند؟ آیا در خانه در خصوصی رعایت کردن طلبات دینی مجبور میکنند و غیره پرسش میگذرانند؟ اینچنین مصاحبی ما اطلاع داد که اکثریت والدین بی‌ضابطه‌اند، زیرا در بین مردم آوازه ها هست که فرزندان والدین دیندار را به مکتب اینترنتی مخصوص ارسال میکنند. само поняття систем перевоспитання или лагерь перевоспитання, они это звучит как-то очень страшно. Это наводит на мысль, что мы идём по китайскому пути, когда там перевоспитывают целые миллионы, целую нацию перевоспитывают, и весь мир об этом говорит. Нам не нужно следовать этому.